درست 17 سال پیش یه همچین روزهایی بود که لودرها و بیل مکانیکی های شرکت آب در حال حفر یک کانال بین دو روستا در منطقه جوبجی رامهرمز بودند. در میونه عملیات گودبرداری مثل همیشه راننده بیل مکانیکی وقتی سرگرم کار خودش بود و بازوی بیل مکانیکیش آورد بالا، متوجه شد که کارگرها و مهندسا دارن با حیرت و تعجب گودالی که اون حفر کرده بود و نگاه میکردن. از ماشین پیاده میشه تا ببینه زیر خاک چه خبر بوده. اونجاست که چشمش میفته به یک گنج 3000 ساله مدفون شده در زیر 3-4 متر خاک. گنجی که دومین گنج بزرگ کشف شده در ایرانه. گنجی باور نکردنی با حداقل 3-4 کیلو طلای باستانی. اونجا کجا بوده؟ متعلق به چه تمدن و چه مردمانی بوده؟ چرا اینقدر ثروتمند بودن؟ آیا این همون شهر گمشده ایلامیه؟ این گنج امروز کجاست؟ چرا در مقابل دیدگان مردم قرار نگرفته؟ چرا از دید مردم منطقه پنهانه؟ چرا خبری از کشفیات بیشمار و اون 2 تابوت برنزی نیست؟ یه آرامگاه ایلام نو، 2 تابوت فلزی، تابوتایی که در تمام ایران و بین النهرین 8 تا حالا پیدا شده. چرا در هیچ موزه‌ای از ایران اونا به نمایش در نیومده؟ آیا اتفاقی برای این گنجینه باستانی افتاده؟ طلاها چی شدن؟ به ساعت 0 مدفن شاهزادگان باستانی ایران، جوبجی، تابوت‌های رامهرمز، خوش اومدید. خوش اومدید به یک قسمت دیگه از ساعت 0. ویدیوی قبلی ما درباره کشف یک تمدن در عمق 50 متری خلیج فارسه. اگه دوست داشته باشید میتونید اون ویدیو رو هم از لینک اینجا تماشا کنید. بریم سراغ اصل برنامه. منطقه رامهرمز جایی بود که در ابتدای ویدیو گفتم اون گنجینه پیدا شد. رامهرمز در استان خوزستانه و بر طبق پیشبینی‌ها و حدس و گمان‌هایی که درباره 2-3 تا از شهرهای مهم دوران ایلامیان زده میشه، منطقه رامهرمز برای باستانشناسان منطقه پر اهمیتی از نظر تاریخی و فرهنگی و باستانشناسی قلمداد میشه. اما در حدود 15-16 سال پیش، همینطور که گفتم، یک عملیات عمرانی به طور اتفاقی باعث شد که این محوطه با قدمت حداقلی 2700 ساله از دل خاک بیرون بیاد. ولی چه بیرون اومدنی؟ در واقع بخش عمده اون محوطه توسط لودرها و بیل‌های مکانیکی در اون حفاری تخریب شده. و همون وقتی که به اصطلاح بولدوزرشون اومده بوده اون رو برداشته بوده، معلوم بوده دیگه این یه سقفی داشته. شما وقتی یه سقف قدیمی میبینی، خب دیگه نباید ادامه بدی کار دیگه. اینا ادامه میدن. من خط این بولدوزرشون رو شمردم، 11 بار این بولدوزر رد شده. خب بالاخره توی 3میش ندیدی، تو 4میش ندیدی، بالاخره میدیدی دیگه. وقتی در اواخر کار به اون گنجینه رسیده بودن، بخش عمده آرامگاه از بین رفته بود. ولی با این حال لوح‌های زیادی به خط میخی، گنجینه‌ای از طلا، جواهر، ظروف ارزشمند باستانی و در یک کلام یک گنج 3000 ساله از اون محوطه تخریب شده به دست اومد که در ادامه بهش میپردازیم. اما این آرامگاه‌ها و کشفش چه اهمیتی داشت و چه صفحه گم شده ای از تاریخ ایران زمین رو در 3000 سال پیش برای ما باز کرد. برای درک اون باید یک سفر 3000 ساله داشته باشیم، این بار به سرزمین آشور. امروزه ما یک وقایع نویسی آشوریا رو داریم که اتفاقات مهم دوران خودشون رو در اون نوشتن و این امروز به دست ما رسیده. در اون وقایع نویسی درباره شهری صحبت شده که پس از حمله اشوربنیپال یا همون آشوربانیپال به امپراتوری ایلام و تخریب شهر شوش،
این شهر به خصوص تبدیل شده بود به پناهگاه و منزلگاه امنی برای شاهزادگان ثروتمند ایلامی. ما دیگه در شوش قدرتی به اسم قدرت ایلام نداریم. آشوربنیپال اومده همه چیز از بین برده. حالا از اونجا اینا بیشتر به سمت غرب خوزستان فراری شدن. آشوریان توی اون نوشته ها نام اون شهر به خصوص رو هیدلو ذکر کردن. پس هیچ بعید نبوده در عمق زمین و پس از کاوش‌های حرفه‌ای و اصولی در اون محوطه‌ای به اسم جوبجی در زیر زمین‌های کشاورزی مردم یک شهر باستانی کشف بشه. اینو اینجا داشته باشید. البته باید اینو اضافه کنم، بنا به نظر خانم دکتر شیشه‌گر مدیر تیم باستانشناسی و کاوش محوطه جوبجی، شهر هیدلو قبل از حمله آشوریان به ایلام هم شهر مهمی بوده و بنا به گزارش‌های باستانی و نوشته‌های ایلامی و آشوری، هیدلو، شوش و مدکتو از مهمترین مراکز شهرنشینی برای ایلامیا بودن، هم از نظر فرهنگی، هم از نظر نظامی، هم از نظر سیاسی. اون گنجینه جواهرات که اول ویدیو گفتم تنها چیزی نبود که در محوطه جوبجی به دست اومد. باور نکردنیه، واقعا باور نکردنیه که در ادامه حفاری ها ما 2 تابوت برنزی پر از طلا و جواهر متعلق به 2 شاهزاده ایلامی پیدا کردیم. تابوت هایی که جنسشون از برنز بوده. مخاطبای عزیز، همینجا این نکته رو بگم، ما برای ساختن این ویدیو تمامی منابع آنلاین و آفلاین، تمامی عکس ها و اسنادی که درباره گنجینه جوبجی منتشر شده بود رو شخم زدیم. متاسفانه هنوز از سمت میراث فرهنگی به طور کامل عکاسی و فیلمبرداری نشده، اما ما تونستیم عکس‌های بسیار بسیار نادری از این مجموعه رو پیدا کنیم که در این ویدیو ازش استفاده کردیم. بیایید ببینیم اصلا در 2700 سال پیش اوضاع در این بخش از امپراتوری ایلام و در این بخش از سرزمین ایران به چه صورت بوده. در سده 7 پیش از میلاد، یعنی حدود 2700 سال پیش، در آشور، کشور همسایه، رقیب و دشمن شماره 1 ایلامیان، یک آدم بسیار عجیب و غریب بر تخت پادشاهی میشینه. فرمانروایی که تا اون زمان و تا مدت‌ها بعد از اون هیچ کسی با چنین دانش، اقتدار، قدرت، هوش و سواد بر تخت نشست. اسم این پادشاه اشور بنی اپال یا آشوربانیپال بوده. آشوربانیپال حمله های گسترده و مکرری رو به قلمرو ایلامیان و شهرهای مهمشون رهبری کرد و بعد از مدتی تونست زمین مقدس حلتمتی ها، یعنی پایتخت ایلامیان، شهر شوش رو اشغال، تخریب و دستبرد گسترده بزنه و هرچه دارایی از طلا، نقره، اسب، کنیز، دختران جوان و سرباز و مجسمه و تندیس‌های آیینی بود رو با خودش به آشور ببره. ایلامیا بعد از این حمله هرگز دیگه نتونستن اقتدار و صلابت پادشاهی خودشونو به دست بیارن. اما اگه دوست دارید درباره تمدن‌های مهم ایران پیش از ورود آریایی ها بدونید، میتونید ویدیویی که لینکشو اینجا قرار میدم رو تماشا کنید. بعد از برانداختن پادشاه وقت ایلام، آشوربنیپال تعدادی از دست نشونده های خودش رو که ایلامی هم بودن برای حکومت بر شهرهای اشغال شده به تخت نشوند و این آدم ها شدن به نوعی همپیمان اصلی آشوربانیپال. بقیه شاهزاده های ایلامی که از این حمله جون سالم به در برده بودن از شهر و مناطق مختلف فرار کردند و پناه آوردن به شهری به اسم هیدلو. شاهزاده هایی که هر کدوم برای خودشون سرباز، محافظ، ثروت و گنجینه های ارزشمندی از طلا و جواهر داشتند. حالا متوجه شدید زیر تیشه های اون لودرها و زمین های کشاورزی چه سرزمینی مدفون شده؟
و متوجه شدید که چرا میگم متاسفانه بخش زیادیش هم در عملیات‌های عمرانی تخریب شده. در واقع لودرها به 2 تابوت برنزی برخورد کرده بودند. درون اون تابوت‌ها هم 2 شاهزاده زن ایلامی دفن شده بودند. به گواه سرپرست تیم باستانشناسی خانم شیشه‌گر، محوطه جوبجی که تابوت این 2 شاهزاده خانم در اونها قرار گرفته بود متعلق بوده به خاندانی به نام شوتور نهونته. اینو از کجا میدونیم؟ در داخل آرامگاه لوحه هایی به خط میخی هست که اسم اون شاهک یا اون خانواده پادشاهی روی اون لوحه ها نوشته شده. یکی از این حلقه هایی که همراهشونه اسم یه شاهی روش نوشته شده که اون شاه یه شاه تقریبا ناشناسه. یک بار اسمش اومده، اونم در ایزه، در یک نقش برجسته‌ای که بهش میگیم کولفره، اسمش در اونجا اومده که حاکم اونجا داره میگه که من زیر دست این شاهم، شوتور نهونته پسر این دده. حالا خیلی جالبه که شما از ایزه 200 کیلومتر میایین پایین تر، جنوبتر و باز یه حلقه‌ای پیدا میکنی که اسم همون شاه روشه. ما حتی میدونیم اسم اون 2 شاهزاده خانم چی بودن. خیلی جالبه. در داخل هر کدوم از این تابوت ها جواهرات شخصی اونها قرار گرفته که روی دستبندی موسوم به دستبند قدرت اسم هر کدوم از این شاهزاده ها نوشته شده. حالا این 2 تابوت که میگم 2 تابوت خیلی شاخص، یه نوعیه که ما بهش میگیم به اصطلاح به شکل یو یا نعلی شکل اگر بگیم، 2 زن توی اینا دفن شده بودن. اسمهای زنونه روی جواهراتشون پیدا کردیم. یه خاندان ایلامی داریم که انقدر ثروت دارن که فقط با 2 زن این همه جواهرات گذاشتن. برگردیم به تابوت اول. یک شاهزاده خانم تقریبا نوجوان یا خیلی جوونه با حدود 17 سال سن و در تابوت دیگه هم یه خانم جوونه حدوداً بین 30 تا 34-35 سال. از روی جواهراتی که گفتم و همراه اینها بود، روی یکی از نگینهای مرکزی که جنسش هم از عقیقه و روی یک دستبند طلایی قرار گرفته نام آنو نوما نوشته شده و روی یک دستبند طلایی دیگه هم که حدود 200 گرم طلای خالصه اسمی به خط میخی نوشته شده به اسم لعرنه. اینا احتمالا مال خانواده همون شاه بودن. ممکنه که اینا دخترش باشه، مادرش باشه، چون سناشون هم خیلی با هم متفاوته. یه زن بزرگ مثلا حدود 30-35 ساله، یه دختر حدود 17 ساله. خب خیلی اختلاف سن دارن، آدم نمیدونه مادر و دخترن جدا جدا مردن آوردن گذاشتنشون، چون این رسم تدفین ثانوی وجود داشته، از قدیم هم تو ایلام وجود داشته، زمان ایلام نو هم وجود داره که از یه آرامگاه و حتی از یه تابوت ممکنه بارها استفاده کنن. اما بیایید ببینیم دیگه چه اشیایی باور نکردنی ارزشمندی داخل این آرامگاه ها و تابوت ها به دست اومده. گنجینه‌ای که شاید امروز میلیون ها و بلکه میلیاردها دلار ارزش داشته باشه و از نظر هنری، صنعتگری، باستانشناسی، مردم شناسی و فرهنگ و در کل هویت ایرانی بسیار ارزشمنده. خانم دکتر آرمان شیشه‌گر عضو هیئت علمی پژوهشکده باستانشناسی اینطور گفته: آرامگاه سازه سنگی و مستطیل شکل داره و طول این اتاقک آرامگاهی 4.5 متر و عرض اون 2.3 متره. دیوارهای اون ابتدا 60 سانت از سطح زمین بالا اومده و سپس پله‌ای خیز گرفته و به شکل یک اتاق هلالی یا مثلثی در اومده. توی پرانتز باید بگم چون در اثر ضربه های اون ماشین های صنعتی و بیل مکانیکی اتاقک از بالا تخریب شده، دانشمندان نتونستن دقیق بفهمن که اتاق هلالی بوده یا مثلثی. خانم شیشه‌گر درباره گنجینه ها اینطور گفته: گورنهاده های هنری و ارزشمندی که در این آرامگاه قرار داشته
شامل زیورهای زرین به شکل دستبند، خنجر، حلقه، بازوبند، علنگو، گل سینه، انواع دکمه و پولک لباس، مهره، آویز، گوشواره، موبند، گردنبند و حلقه انگشتریه. به انضمام ظروف نقره‌ای و مفرقی، به ویژه ظروف آیینی با پیکرک یک زن که در واقع یک ایزدبانوی با دم ماهی و آتشدانهایی با پایه‌هایی به شکل گوساله و اسب و دسته‌ای به شکل تندیس تن یک زن. به جز اینها انواع مهره‌های سنگی و ظروف سفالی و سنگی، آثاری از آهن از جمله تیغه خنجر و چند اثر ساخته شده از قیر طبیعی از عاج فیل یا شاخ حیوان و یک نوع بازی شبیه تخت نردم به دست اومده. یک مهر سوسکی شکلم از جنس بدل چینی سفید با نقش کنده انسانی به شدت انتزاعی و هنرمندانه هم به دست اومده. از این چیزهایی که داخل تابوت‌ها پیدا کردن، از جنسشون، از نوع صنعتگریشون، دانشمندان متوجه شدن که ایلامیان با شرق عالم یعنی هند و حتی شرق دور یعنی چین هم مراوده مالی و صنعتی و تجاری داشتن و به نظر میاد این مراوده مالی از طریق راه آبه دریای پارس یا جایی که امروز بهش میگیم خلیج فارس یا جوری که هخامنشیان میگفتن درای پارسا این مراوده ها انجام می شده. اگه دوست دارید درباره تاریخچه خلیج فارس بدونید، حتما ویدیوی خلیج فارس ما رو هم تماشا کنید. در مورد جوبجی این مسئله طلاکاریه که خیلی اهمیت داره. طلا چیز مهمی نیست از نظر من باستانشناس و بقیه باستانشناسا. مهم فناوری و اینکه شما بدونین انقدر معدن طلا در دسترس اینا بوده، ماده های اولیه چه چیزایی در دسترس اینا بوده که اینا تونستن اینقدر جواهرات درست کنن فقط برای اینکه دوتا رو وقتی مردن در واقع اینا رو بهش. من باید اینم اضافه کنم در مجموعه 2 فصل کاوشی که در این سالها در محوطه جوبجی و شهر باستانی انجام شده 600 قطعه گنجینه به دست اومده. 600 قطعه که وقتی شما بنا به گزارش‌های رسمی وزن یه تعدادی از اونها رو حساب میکنید، مثلا نزدیک 20 قلم، متوجه میشید که اون 20 قلم نزدیک به 3 کیلو طلای باستانی خالص داشته. متوجه شدید داریم از چه گنجینه‌ای حرف میزنیم؟ بیایید چند تاشو با هم بررسی کنیم. حلقه موسوم به حلقه قدرت دارای خط میخی 175 گرم. حلقه موسوم به حلقه قدرت دارای نقش برجسته 105 گرم. حلقه قدرت با وزن 55 گرم. حلقه قدرت شکسته با خط میخی 55 گرم. حلقه قدرت دارای تزیینات 55 گرم. دستبند طلایی با تزیینات 2 سر به شکل آهو 85 گرم. دستبند طلایی با تزیینات سبک 50 گرم. مچبند ساده هر کدوم به وزن 325 گرم. مچبندی با نقش آهو نگیندار دارای تزیینات 75 گرم. مچبند به وزن 100 گرم. یک قطعه طلای دارای شکل به وزن 295 گرم. 4 قطعه فلز طلا که به صورت بیضی و یکی شکسته و یکی کامل با تزییناتش 175 گرم. 3 پلاک طلایی به شکل شبکه 15 گرم. زنجیر گردنبند طلایی دارای نگین 80 گرم. همه اینا به کنار 155 دکمه تزیینی لباس از جنس طلای خالص، هر کدوم 25 گرم. 99 مهره سوراخدار در اندازه های بزرگ و کوچیک از جنس طلا با وزن کلی 3700 گرم.
تو خود حدیث مفصل بخوان از این مجمل. این گنجینه بسیار بزرگ میلیارد دلاری امروز کجاست؟ اول این عکس رو ببینید. این چند وقت پیش بود که در فضای رسانه‌ای منتشر شد و اعلام شد در واقع این عکس متعلق به 2 تابوت که به تازگی در منطقه جوبجی کاوش‌های بعدی به دست اومده و منبع منتشر کننده این عکس‌ها گفته بود که درون این تابوت‌ها 2 مومیایی قرار گرفته. خبر بسیار تکان دهنده بود، چرا که ما در ایران هرگز مومیایی کشف نکردیم. وقتی از آقای حسین زاده که یکی از سرپرستان تیم نجات بخشی محوطه جوبجی، ایشون اینطور پاسخ داد که بافت این محوطه تاریخی گورستانه و در این گورستان به طور حتم تعداد زیادی تابوت در آینده هم کشف میشه، اما بررسی ها در تابوت هایی که تا الان کشف شده نشان دهنده اینه که این 2 تابوت مومیایی نیستن، اما به خاطر شرایط مطلوب آب و هوایی و بافت خاک منطقه باعث شده که اسکلت های درون تابوت ها سالم بمونن. همینجا بگم این 2 تابوت با اون تابوت های 17 سال پیش فرق میکنه و این خبر تقریبا مال 7-8 ماه پیشه و متاسفانه باید بگم به دلیل نرسیدن بودجه و بی تفاوتی مسئولین اجساد 3000 ساله‌ای که کامل و در شکل و شمایل مومیایی از فرط تازگی و سلامت به نظر می رسید در دمای 50 درجه تابستان خوزستان پودر شد. ویدیوشو میتونید تماشا کنید. سالم بوده زمان چین باز شدن اصلا سالم میده. بعد اصلا این گرما آورد پلاستیک تمام از بین رفت. شما حالا دارن بندش میکنه که بریم بدنش یه قصه به خاطر اینکه مثلا ما پول نداریم گذاشتیم آثار از بین بره و اگر آثار مهمه کل مسئولین دولت مقصد ما 8 در رابطه با این که این اجساد مومیایی نبودن، ایشون مثال زده که گفته ما در شهر سوخته هم اسکلت های پیدا کردیم که تقریبا صحیح و سالم بودن، اونم به مدت 7000 سال. کانال ساعت صفر یک ویدیوی بسیار مفصل که از دید شما بینندگان هم جذاب بوده و پربیننده بوده درباره شهر سوخته ساخته که لینکش رو من اینجا قرار میدم، اگه دوست داشته باشید میتونید اونم تماشا کنید. آقای حسین زاده در پایان هم گفته به مردم اطمینان میدم که در این منطقه تاریخی و تابوت‌های کشف شده ما احتمام بورزیم و تابوت‌ها به حال خودشون رها نشده، بلکه مطالعه و مرمتشون از سوی هیئت کاوش در حال انجام. اما چیزی که در عمل ما امروز میدونیم اینه که اون تابوت‌ها نابود شده. اما الان سوالی که برای همه ما مطرحه اینه که اون 600 قطعه ارزشمند طلا و نقره کجاست؟ بنا به گفته آقای مجتبی گهستونی یا گهستونی، ببخشید اگه اسم تو اشتباه گفتم، سخنگوی انجمن میراث فرهنگی خوزستان، قرار بود در شهرستان رامهرمز یک موزه برپا بشه و این گنجینه در این شهر در این موزه دائمی در مقابل دیدگان مردم قرار بگیره. اما متاسفانه تا به امروز این اتفاق خوشایند نیفتاده و موزه رامهرمز هم تکمیل نشده و هنوز پای گنجینه جوبجی هم اصلا به خوزستان باز نشده. آقای گهستونی گفته نیمی از این 600 قلم به موزه ملی ایران منتقل شده و در اونجا نگهداری میشه. حلقه طلایی منسوب به حلقه های قدرت، انواع پولک، دکمه، مهر، آویز، پیکرک، دستبند و مهرهایی از جنس عقیق، کاسه و ظروفی از جنس مفرق، نقره و سفال و بسیاری از موارد ارزشمند و مهم دیگه از سوی کارشناسان بخش مرمت موزه ملی ایران مورد نجات بخشی و مرمت قرار گرفته و در این میان 60 قلم شیء طلایی و 36 شیء مفرقی، نقره‌ای و سفالی برای نمایش در یک کنگره در بندر عباس در واقع استفاده شده و به نمایش در اومد. البته ایشون گفته شرایط محوطه های تاریخی شهرستان رامهرمز بسیار نابسامان. این محوطه ها یا دچار
تعرض انسانی مثل حفاری غیر مجاز، مثل منفجر کردن با دینامیت و تخریب توسط قاچاقچی‌ها هستند یا پروژه های عمرانی به اونها آسیب میزنه. دوستان عزیز، باور کنید اگر رسانه‌های اون زمان و سایت‌های خبری در انتهای دهه 60 و اوایل دهه 70 موضوع جوبجی رو رسانه‌ای نمی‌کردند، مشخص نبود که چه بلایی سر این گنج بزرگ 3000 ساله می‌اومد. این سرمایه فرهنگی که متعلق به من، تو و همه مردم ایرانه چه سرنوشتی پیدا می‌کرد؟ بیایید حداقل از این که در این دوره که ما زندگی می‌کنیم به واسطه نعمتی به اسم اینترنت که امکان ارتباط و انتشار اطلاعات و خبرها رو فراهم کرده شکرگزار باشیم، ولی فراموش نکنیم هر کجای این خاک رو که بنگریم رد پایی از شکوه، تمدن، تاریخ و مدنیت پیدا میکنیم. افسوس و صد افسوس. ممنون که ما رو تماشا کردید. امیدوارم اگه تا الان ما رو سابسکرایب نکردید الان این کار رو بکنید و در ادامه ویدیوهای ساعت صفر رو ببینید.